سگالید جنگ و برآورد خوچ، کس اندر جهان پشت ایشان ندید، برهنه یک انگشت ایشان ندید. به سرزمین سلحشوران مرزنشین و سرشار از مائده های آسمانی خوش آمدید. دعوت میکنم از حضور برادر عزیز و ارجمندم جناب آقای دکتر مهرابیان، وزیر محترم نیرو، برای حضور در جایگاه. صلواتی نعت بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام خدمت همه عزیزان. عرض تشکر دارم از حضور ریاست محترم جمهور جناب آقای دکتر رئیسی و وزیر محترم امور خارجه و همچنین عرض خیر مقدم دارم خدمت برادر عزیزم نخست وزیر محترم جمهوری اسلامی پاکستان، وزیر محترم امور خارجه پاکستان و همچنین وزیر محترم انرژی جمهوری اسلامی پاکستان و هیئت همراه که در این مراسم حضور پیدا کردند. قدر مسلم از مهمترین سیاست‌های دولت مردمی حضرت آیت الله رئیسی افزایش سطح همکاری‌ها با کشورهای منطقه به ویژه کشورهای همسایه هست که خوشبختانه در چارچوب این سیاست‌ها ما شاهد افزایش و رشد تبادلات اقتصادی و فرهنگی و سیاسی در منطقه هستیم که اثرات اون در اقتصاد و بهبود وضعیت و شاخصهای در واقع رشد و توسعه هم نمایان هست. جمهوری اسلامی ایران و جمهوری اسلامی پاکستان سابقه همکاری تاریخی و دیرینه دارند و با فرهنگ مشترک، با همسایگی دین مشترک در واقع سابقه درخشان در همکاری ها در طول ادوار و تاریخ خودشون دارند که هم ایرانی ها و هم مردم عزیز پاکستان به این همکاری ها افتخار میکنند. ما بسیار خرسند هستیم و خوشحالیم که امروز شاهد افزایش سطح همکاری ها در حوزه اقتصادی هستیم. طبیعتاً موضوع انرژی به عنوان یکی از ظرفیت های مهم همکاری های بین دو کشور محسوب می شود و از دیرباز مورد توجه بوده و در سالهای گذشته هم در دولت‌های دیگر در این زمینه تلاش‌هایی برای افزایش سطح همکاری‌ها در این زمینه به عمل آمده. لیکن با روی کار آمدن دولت مردمی و سیاست‌هایی که عرض کردم و تبادلات سیاسی که بین دو کشور وجود داشت، سال گذشته ما مفتخر بودیم که در خدمت برادر عزیزم جناب آقای دستگیرخان بودیم و در اونجا توافق کردیم که هرچه سریعتر خطوط انتقال برق رو گسترش بدهیم و بتوانیم در مبادله برق مزیت‌های منطقه و مزیت‌های کشورهای دو طرف رو در نظر بگیریم. در یک اقدام بسیار حساب شده دقیق و کارشناسی در حد اقل زمان با به کارگیری تجهیزات و فناوری ایرانی با استفاده از ظرفیت‌های پیمانکاران دو کشور به ویژه پیمانکاران ایرانی، جناب آقای رئیس جمهور ما موفق شدیم در یک زمان حداقلی این خط رو به همدیگه متصل کنیم. خطی که امروز انشالله با دستور ریاست محترم جمهور و نخست وزیر محترم پاکستان افتتاح می شود، خطی هست به طول 80 کیلومتر بین منطقه پلان و منطقه جیوانی بین جمهوری اسلامی ایران و پاکستان. ناحیه ایران
در سالهای گذشته اجرا شده بودش، ولی ناحیه پاکستان به طول 30 کیلومتر در حداقل زمان این خط به بهره برداری رسید که در نوع خودش یک رکورد زمانی محسوب می شود. صادرات فنی و مهندسی به عنوان مهمترین ظرفیت صادراتی جمهوری اسلامی محسوب می شود که ما مفتخریم که صادرات در حوزه فناوری‌های برق و آب در صدر در واقع این ظرفیت‌ها وجود داره و آمادگی خودمون رو در همین جلسه اعلام می‌کنیم تا بتوانیم سطح همکاری‌های برقی بین دو کشور رو بیش از پیش افزایش بدیم و انشالله در صورت توافق رؤسا ما بتوانیم پروژه‌هایی رو در زمینه توسعه برق در حداقل زمان اجرا کنیم. من این نکته را عرض کنم، تبادل برق بین جمهوری اسلامی ایران و تمامی کشورهای منطقه جزء سیاست‌های وزارت نیرو هست که این امر باعث پایداری شبکه و امکان تأمین برق در ایام مختلف سال رو برای ما فراهم می‌کند. طبیعتاً ما در تراز صادرات و واردات ابتدا نیازهای داخل کشور رو در واقع محاسبه می‌کنیم و در زمانهایی که ما برق مازاد داریم امکان صادرات بیشتر و در زمانهایی که شبکه نیاز به برق بیشتر دارد تراز واردات رو افزایش می‌دهیم که این امکان برای تأمین برق شبکه وجود داشته باشه. البته طبیعی هست که با افزایش در واقع قدرت شبکه، با اتصال شبکه به برق‌های به اصطلاح کشورهای همسایه و کشورهای منطقه سطح پایداری به شدت افزایش پیدا می‌کند. امروزه ما با کشورهای مختلف این تبادلات رو داریم، لیکن در طی یک سال گذشته بالغ بر 25% به ظرفیت تبادلات برقی کشور افزوده شد با خطی که بین ایران و پاکستان اجرا شد و خط 600 که بین جمهوری اسلامی ایران و ترکیه اجرا شد. در آینده نزدیک ما شاهد در واقع سنکرون شدن شبکه برق جمهوری اسلامی ایران و کشور روسیه از 3 مسیر خواهیم بود. همچنین با کشور قطر در حال مطالعه اجرای خط دریایی هستیم که انشالله خطوط برق جمهوری اسلامی به کشور قطر هم انشالله متصل بشود و تقریبا تمام ظرفیت‌های منطقه رو برای پایداری شبکه انشالله ما استفاده خواهیم کرد. من از حضرت عالی و جناب آقای نخست وزیر پاکستان تشکر میکنم بابت پذیرفتن دعوت ما و حضور در این مراسم. با عرض تشکر. آقای رئیس جمهور فرمودن که اگر جناب عالی اجازه بفرمایید خط رو برقدار بکنن و امکان تبادل برق فراهم بشه. اگر حضرت عالی عنایت بفرمایید دستور بفرمایید این کار انجام بشه. با ذکر صلوات بر محمد و آل محمد افتتاح می‌کنم. اللهم صل علی محمد با ذکر صلوات بر محمد و آل محمد پست جدید تبادل انرژی برق بین جمهوری اسلامی ایران و پاکستان با اجازه رئیس محترم جمهوری اسلامی ایران افتتاح گردید. ضمن تشکر از برادر عزیزم جناب آقای دکتر مهرابیان وزیر محترم نیرو، دعوت می‌کنم از ریاست محترم جمهوری اسلامی ایران حضرت آیت الله دکتر رئیسی برای ایراد سخنانشون. خواهش می‌کنم به افتخار خودتون و میهمانان عزیز حاضر دست بزنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و آله الطاهرین و صحبه المنتجبین.
بسیار خرسندم از اینکه امروز یکی از جلوه‌های همکاری بین جمهوری اسلامی ایران و کشور دوست، برادر و همسایه و عزیزان ما در پاکستان رقم میخوره. کشورهای ایران و پاکستان روابط بسیار عمیق و عریقی دارند. ریشه این ارتباط برمیگرده به اعتقادات و باورهای دو ملت و دو کشور. روابط دینی، اخلاقی، تمدنی. Iran and Pakistan enjoy deep-rooted relations, and the root of these relations goes back to the beliefs of the two countries' people and countries, religious ties, ethical ties, civilizational ties, which exist between the two countries. Today, relations between Iran and Pakistan are exemplary ones. The dear nation of Pakistan is very understanding and religious people, and they are they are interested in the Islamic Revolution of Iran. Our relations with Pakistan in different areas, we have had relations in different areas since the beginning till today, and these relations are improving day by day. In the political, social, economic, cultural domains. And today, the two countries are set to further upgrade these relations, to increase them from the current level. I wholeheartedly congratulate the Pakistani president and foreign minister and other officials. I wholeheartedly welcome them here at this border point on Iranian soil in order to inaugurate a project, a joint venture between the two countries. It is a project on the exchange of energy and electricity, and a substation which is inaugurated here between the two countries. This project should have been inaugurated years ago, but it was delayed due to different reasons. However, the potential exists in currently there is a capacity of 100 megawatts of electricity, but this capacity can be increased for the exchange of energy between the two countries. Thanks to the Islamic Revolution of Iran and thanks to the guidelines of the late Imam Khomeini, as well as the leader of the Islamic Revolution, despite the threats and sanctions by the enemy, we, on the back of efforts by young Iranians and Iranian intellectuals in different areas, in different energy sectors, and by enjoying the necessary technology and know-how, major steps have been taken in such a way that, despite the will of the enemy, today we have capabilities, potentialities in the country. We have neutralized all these sanctions. Efforts made inside the country, maybe it's unbelievable for some people who are not aware of so much progress made in Iran, thanks to the efforts made by our youth. One of the sectors in which much progress has been made is energy.
electricity, oil and gas. Our country, it produces and exports those items, and good progress has been made in this field, and efforts have been made to change it into a knowledge-based sector, the energy sector. We are fully prepared to further deepen our relations with our neighboring country, Pakistan, in the energy sector. We can take further and larger steps in this field. The potentialities are there to take further steps. So I'd like to ask to thank the dear Energy Minister as well as other contractors who have finished the job in a short period of time, because we were behind the schedule with the project. This was a problem for both our friends in Pakistan and in Iran, so they decided to make up for that. So in a matter of 9 months, they managed to pull it off, and today we are inaugurating this project. Despite the exchange of energy, today we see with our neighboring countries, based on the good neighborly policy, we are set to further deepen our relations. We also inaugurate, actually border markets between the countries are becoming activated, and we inaugurated one border market in the no man's land, but 6 other border markets are being prepared as well in order to further exchange, to further boost exchanges on the border between the 2 countries. It will both create jobs and also boost trade between the 2 countries, both actually to boost retail trade. And at a higher level, we are engaged in our economic and trade work with Pakistan. An important point in this connection is that this meeting you see, the Prime Minister of Pakistan is present here at this border point, and I'd like to thank them all and all those involved in this project. May God bless them all. The message of this project is one of security. That means that we see security on the border between Iran and Pakistan, and we consider the border as an opportunity, not a threat. Our borders are an opportunity for border exchanges, are an opportunity for boosting security between the 2 countries, as well as among Islamic countries. Insecurity in Pakistan today is regarded as insecurity in Iran, and the slightest insecurity along the border on the Iranian side is considered insecurity on the Pakistani side. And security in the region is very important for us. We deeply believe that regional issues could be resolved through regional dialogue. The interference by foreigners will never ever solve any of our problems. The presence of foreigners in our region is considered as a threat. Their presence will solve no problem. We can solve our problems by holding talks among high-ranking officials in the region. The interference and presence of foreign countries in the region, well, we can see an example of that interference and presence along our borders, between our borders. Also, the presence of 2 decades of U.S. presence in Afghanistan resulted in bloodshed, destruction, and a large number of people being actually disabled. We only have 35,000 disabled people in Afghanistan, and this is the result of the U.S. presence in Afghanistan. Everybody came to the conclusion that the presence of the U.S. in Afghanistan and in the region will not bring security and will only disrupt
security. However, cooperation between Iran and Pakistan can lead to lasting security in the region. Economic and trade cooperation between the two countries, cooperation in the domain of science and technology can further contribute to the development of both countries. Once again, I'd like to thank Mr. Shahbaz Sharif, the respected Prime Minister of Pakistan, as well as his entourage. I'd like to thank them and I welcome them. I hope that this ceremony will be a manifestation of cooperation between the two countries, and I hope the level of cooperation between the two countries will further increase. May God bless you all. تشکر میکنم عزیز و دوست از کشور پاکستان در این مراسم خیر مقدم ویژه عرض میکنم و از نخست وزیر محترم پاکستان هم بابت حضورشون در جمهوری اسلامی ایران قدردانی میکنم. امیدوارم افتتاح این پروژه بسیار مهم باعث استحکام هرچه بیشتر پایه‌های مودت و دوستی بین دو کشور باشد و همیشه افسون بر گذشته شاهد افتتاح این چنین طرح‌هایی بین دو کشور دوست و برادر ایران و پاکستان باشیم. मैं पाकिस्तान के मुअज़्ज़ज़ वज़ीर आज़म मोहतरम भाई शहबाज शरीफ को दावत देता हूँ. तशवीक़शुन बफ़रमात ख़वाहिश मिکنم. زحماتشون و حضورشون و تشکر میکنیم به خاطر تلاش بسیار قابل تشویق و تشکرشون در رابطه با این طرح و طرح‌های از این قبیل که ये फुर्सत आई है और आप तशरीफ लेकर आए हैं. आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. Bismillahir-Rahmanir-Rahim. His Excellency Dr. Ibrahim Raisi, the President of Islamic Republic of Iran, His Excellency Muhammad Shahbaz Sharif, Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan, my distinguished friend, brother and counterpart Dr. Mehrabian, the Minister of Energy of Iran, ministers, parliamentarians, ladies and gentlemen. The poet Iqbal Lahori said, करेंगे अहले नजर ताज़ा बस्तियां आबाद. Those with vision will create new towns and new dwellings. And so we are distinctly honored by the leadership of Dr. Ibrahim Raisi and by the leadership of Muhammad Shahbaz Sharif, that as heads of their respective countries, they provided us, me and Dr. Mehrabian, with the leadership that we were able to complete this Polan-Jivni transmission line in record time. When I visited Tehran back in June 2022 last year, and signed the agreement, it seemed difficult that we will be able to do it on time. So I want to thank our partners in Iran, Tawanir and Sunir, for making it possible, and their counterparts in Pakistan, the National Transmission and Dispatch Company, as well as the Quetta Electric Supply Company, for making some extraordinary efforts. There were big challenges of floods for many weeks because of extraordinary rains. There were equipment shortages, but every time there were issues, we resolved them, and today we have this great blessing by Allah Almighty that we are able to deliver this new energy connectivity between Pakistan and Iran. Ladies and gentlemen, we expect that this new transmission line and the border market, the two leaders have inaugurated this afternoon. These projects will unlock
development in these regions and provide our brothers and sisters who live here with the prosperity and opportunity, particularly because access to electricity leads to structural transformations. And we expect that by this provision of Iranian electricity to Gwadar, the energy needs of Gwadar will be fulfilled for the foreseeable future. It will unleash, we expect, industrial development in Gwadar. So once again, by thanking first of all Allah Almighty, our two leaders, I'll just conclude by saying that every day when the port operations of Gwadar will be powered, and every evening when the lights in the city of Gwadar and in the areas around it will come on, that light will be a permanent reminder of the friendship, brotherhood between Pakistan and Iran. I thank you, ladies and gentlemen. Pakistan, Iran, dosti zindabad. تشکر میکنم از برادر عزیز و ارجمندم جناب آقای دستگیر خان، وزیر محترم نیروی کشور دوست و برادر پاکستان، و ضمن تشکر و قدردانی مجدد از همه شما حضار حاضر و خیر مقدم خدمت نماینده معزز ولی فقیه در استان و استاندار محترم. دعوت میکنم از برادر عزیز و ارجمندم جناب آقای شهباز شریف، نخست وزیر محترم پاکستان، برای ایراد سخنانش. بسم الله الرحمن الرحیم. عزت مآب آیت اللہ سید ابراہیم رئیسی، صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان ایران، انتہائی قابل احترام وزراء کرام پاکستان اور ایران، پارلیمنٹیرینز اور میرے انتہائی قابل احترام ایرانی بھائی اور پاکستانی بھائی، ایرانی و برادران پاکستانی، السلام علیکم. سلام عرض میکنم. آج امروز پاکستان اور ایران کی تاریخ میں و در تاریخ ایران و پاکستان ایک نئے باب کا اضافہ ہوا. این یک باب تازه هست که باز شده. اس میں کوئی شک نہیں در این مورد هیچ شک نداریم که ایران اور پاکستان دو برادر ملک ہیں، دو کشور برادر هستند جو کہ اسلامی رشتوں میں، در ربط محبت اور اخوت کے رشتوں میں و در اور ثقافتی رشتوں میں فرهنگی نہ صرف جڑے ہوئے ہیں، نه فقط با هم پیوسته اند بلکہ ہماری تاریخ بلکہ در تاریخچه ما صدیوں پر محیط ہے. تاریخ ما مشتمل بر قرن‌هاست. میں اپنے انتہائی قابل احترام بھائی، من به برادر خیلی قابل محترم خود جناب صدر ایران، آپ کا جناب رئیس جمهور ایران دل کی عطا گرائیوں سے شکر گزار ہوں کہ آپ قلب خود نے تشکر میکنم میرا اور میرے تمام ساتھیوں کا شما از من و از هیئت نہ صرف ما بڑا از ممبران پرتپاک پاکستان استقبال کیا، خیلی خوب است، بلکہ خوش آمد گفتید محبت اور اخوت کے پھول برسائے. و با گلهای اخوت میں و عشق بہت ہی آپ کا که شما بر ما آج ہم نے امروز ما پشین مارکیٹ کا افتتاح کیا بازار مرز را افتتاح کردیم اور اس طرح کی مزید مارکیٹس و چنین بازارها 6 تا دیگر بازار دیگر تأسیس خواهد شد، ساخته می شود. اور اس نظام سے و از این سیستم نہ صرف نه فقط پورے اس خطے میں تمام این منطقه خوشحالی اور ترقی کا خوشحالی و پیشرفت نئے سفر کا آغاز ہوگا، صورت میں گیرد و یک بلکہ آغاز سفر جدید پیشرفت است، سنگ میل بلکہ ہے این یک سنگ ایران راه اور است پاکستان بین کے ایران و پاکستان تجارتی روابط میں از
روابط تجارتی ایران و پاکستان کی کاوشوں میں و در کاوش‌های پیشرفت و خوشحالی. ابھی ہم نے 100 میگاواٹ کی الان ما ٹرانسمیشن لائن خط کا انتقال افتتاح برقی کیا ہے 100 میگاوات را افتتاح کردیم جس سے کہ گوادر کے از آن شہری مردم گوادر مستفید ہوں گے. استفاده خواهند کرد. من اس حوالے سے در این مورد ہمارے بھائی از برادر خود ایران کے منسٹر وزیر محترم ایران مہرابیان کا انتہائی شکر گزار ہوں. مهرابیان تشکر میکنم ان کی ٹیم کا شکر گزار ہوں و از تیم ایشان اور منسٹر آف پاور و پاکستان از وزیر انرژی پاکستان جناب آقای خرم دستگیر تشکر میکنم سب سے بڑھ کر و از همه بیشتر از برادر محترم خود صدر ایران کا بہت ممنون رئیس جمهور ایران کہ جنہوں نے اس خیلی منصوبے ممنون هستم و تشکر میکنم که با مساعی ایشان ذاتی دلچسپی لی. که ایشان در این پروژه علاقه شخصی داشتن. این پروژه متاسفانه کئی سالوں سے چندین التوا سال کا تھا به التوا کشیده بود، اور اس میں به تعبیر ایران افتاده کا بود و ایران در آن هیچ نقشی ندارد. صرف پاکستان کی طرف این سے تنها یہ از تاخیر طرف ہوئی. پاکستان بود که این پروژه به تعویق افتاد. دیر آئے درست آئے. اما میگوییم که دیر آید درست آید. نہ صرف یہ منصوبہ 100 میگا امروز نه واٹ کا فقط این پروژه 100 مگاوات یہ روب عمل ہوا ہے. به عمل آمده. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اور فکر ایران میکنم کے که درمیان ایران و پاکستان بین این دو کشور بجلی کے منصوبوں میں پروژه های انرژی اور برقی پٹرولیم کے و منصوبوں میں پتروشیمی بے پناہ گنجائش ہے. ما ظرفیت زیادی داریم که در این زمینه بیشتر پروژه ها داشته باشیم. آج ہم نے اپنی گفتگو میں امروز ما در صحبت خود درباره این تمام موارد، این تمام موارد دو جانبه تفصیل سے اس کے اوپر به گفتگو طور کی مفصل صحبت کردیم اور انشاءاللہ و انشاءالله به امید خدا پوری امید ہے کہ من امیدوار هستم که من محترم بھائی صدر ایران از برادر محترم معاونت کے رئیس ساتھ جمهور مل با کر معاوت ایشان ان دونوں ما ممالک کے هر عوام دو کی کشور ترقی با اور هم سعی خوشحالی میکنیم کے لیے برای پیشرفت مردم این دو کشور و این پروژه ها را تعمیر کریں گے تعمیر اور میکنیم انشاءاللہ تمام مشکلات و اور به رکاوٹوں کو امید دور خدا کریں گے. تمام چالش های راه را حل خواهیم کرد آج ہم نے و از بین خواهیم برد. شمسی توانائی سے امروز ما از طریق انرژی پیدا کرنے خورشیدی کی تولید بات کی برق درباره آن صحبت کردیم اور میں بہت ہی شکر گزار ہوں و من جناب تشکر میکنم از جناب اپنے بھائی صدر ایران کا آقای رئیس جمهور محترم ابراہیم ایران رئیسی صاحب کا جنہوں جناب نے آقای ابراهیم رئیسی بغیر تاخیر که بدون هیچ گونه تاخیر بر این پروژه اتفاق کا اظہار کیا اتفاق کردن، توافق پیدا اور کردن انشاءاللہ و به امید خدا ما اپنی ٹیم بہت جلد تہران تیم خود را بھیجیں گے. تهران خواهیم فرست اور انشاءاللہ ایران سے بھی و اس انشاءالله وقت سے میرے بھائی تشریف لائیں گے. دعوت میکنیم که دوستان ما از ایران هم تشریف خواهند آورد. میں نے ما به ایران در پاکستان دعوت محترم میکنیم. اپنے بھائی صدر من ایران از کو برادر محترم ایک خود مرتبہ پھر رئیس جمهور ایران پاکستان یک بار دیگر کی دعوت دی به ہے دیدار پاکستان دعوت میکنیم که ایشان اور به پاکستان تشریف بیاورند یہ و برادرانہ درخواست کی ہے کہ از ایشون این در استدعای برادرانه دارم که قبل از اتمام دوران دولت ما که 16 ماه اوت تمام می شود مجھے پوری امید و ہے من کہ آپ امیدوار هستم که شما قبل از آن در پاکستان تشریف می آورید میزبانی و کا فرصت میزبانی به ما عطا خواهید کرد. پاکستان کے عوام آپ کے مردم دورے کے پاکستان منتظر ہیں. منتظر دیدار شما هستند. میں یہاں پر یہ بھی عرض کرنا من چاہتا ہوں اینجا بیشتر می خواهم بگویم که ایران اور پاکستان ایران و پاکستان اسلامی اخوت محبت کے رشتوں میں جڑے ہوئے ہیں، در پیوند اخوت اسلامی مگر ہماری جو پیوسته هستند، تجارت اما تجارت ہماری ما باہمی سرمایہ کاری
سرمایه‌کاری باهمی ما و در زمینه‌های مختلف همکاری ما इस मोहब्बत और रिश्ते की अक्कासी नहीं करता, این پیوند عشق را نشانگر آن نیست. लिहाजा हमें इस पर बड़ी پس ما तेजी से باید आगे कदम بیشتر در बढ़ाने این زمینه پیشرفت کنیم और मैं و من ईरान को यकीन از दिलाता رئیس جمهور ایران कि इंशाअल्लाह मुझे वो इस सफर में میگویم که من در این سفر با خود हम रकाब पाएंगे, نه فقط من را هم قدم خود خواهیم دید، कदम उठाऊंगा। من هم قدم شما هستم در این پیشرفت. पाकिस्तान के एक मशहूर शायर یک شاعر अल्लामा इकबाल, जिनको مشهور ईरान علامه में اقبال که در ایران ایشان را इकबाल लाहौरी से اقبال याद किया जाता لاهوری میگویند है। और उनका यहाँ पर तेहरान में मैंने खुद و اینجا در تهران من خودم مشاهده کردم. वहाँ पर गया था और उनका वहाँ در पर من تهران رفته بودم و آنجا बाकायदा वहाँ पर प्लाक به मौजूद है। طور ویژه उन्होंने अपने جسم इशार ایشان में موجود कहा است. था ایشان در شعر خود فرمودند कि तेहरान हो که गर اگر تهران आलम मशरिक का जनीवा, ژنو عالم مشرق بشود، शायद कुराए अर्ज की तकदीर बदल شاید जाए سرنوشت این جهان تغییر پیدا کند. और इसी तरीके से و ईरान के एक همچنین मशहूर शायर یک شاعر मोहम्मद तकी बहार, ایران، شاعر محمد تقی بهار، मशहूर शायर ईरान के یک हैं। شاعر معروف ایران هستند. पाकिस्तान के लिए ایشان هم درباره پاکستان शायराना अंदाज में दुआ की थी به نحو شاعرانه برای پاکستان دعا کردند و این دعا کردند که خدا हमारे बरादर मुल्क पाकिस्तान به برادر रहमत नाजिल करे بر کشور برادر پاکستان ما और पाकिस्तान को रहमत हर खुद किस्म रा के و दुख से پاکستان दूर را रखे از هر نوع مشکل पाकिस्तान को दूर कोई निगह आंच दौरत ना पहुंच पाए। و هیچ نوع مشکلی برای پاکستان ایجاد نشود. ये हैं वो मोहब्बत این भरे هستند آن ख्यालात ईरान के भाइयों और बहनों این के تفکر दिलों و में خیالات और पाकिस्तान के भाइयों در और बहनों के दिलों में। دل مردم ایران و پاکستان و در قلب مردم هر ईरान دو की کشور. ये तारीख है این تاریخ ایران است که जब पाकिस्तान وقتی که پاکستان ने अपनी आज़ादी की आंख खोली وقتی 1947 که چشم آزادی را باز کرد तो ईरान वो و पहला استقلال را پیدا کرد، ایران اولین کشوری بود जिसने که पाकिस्तान को फिलफौर استقلال پاکستان را بدون هیچ نوع تأخیر تسلیم کرد. और फिर जब ईरान में و وقتی که در ایران 1979 में इनकलाब در आया 1979 انقلاب اسلامی صورت گرفت و پاکستان اولین کشور در جهان بود जिसने که انقلاب ایران را ये हमारी तारीख تایید کرد. این است تاریخ ما. من فکر میکنم आज के इस तारीखी दिन که در این روز ये फैसला تاریخی करना चाहिए امروز ما باید تصمیم بگیریم که هر دو کشور، ममालिक के अवाम को, مردم هر دو ममालिक की کشور، क़यादत को, رهبران هر دو ममालिक के کشور، अजीम वज़रा को और وزرای parliamentarians को هر دو کشور، ممبران پارلیمان هر دو کشور باید दोनों ममालिक में ما با هم باید برای پیشرفت و خوشحالی هر دو کشور یک نوع انقلاب را برپا کنیم. और ये मुश्किल नहीं है, و این کار مشکل نیست، این ممکن است. तमाम तर मुश्किलात के बावजूद भी با وجود تمام مشکلات، मेरे मोहतरम تمام भाई چالش ها، برادر محترم من رئیس इब्राहिम جمهور रईस ایران साहब ने جناب آقای ابراهیم رئیسی बॉर्डर के ऊपर ईरान पाकिस्तान در बॉर्डर امتداد مرز ایران و बड़ी پاکستان मौजू गुफ्तगू फरमाई سخن حرفهای خیلی موزون را آرای کردند و من قبلا هم ذکر کردم و من بار دیگر ये میگویم. दिल की अथाह गहराइयों से कहना चाहता از हूँ عمق قلب خود میخواهم कि بگویم ईरान पाकिस्तान का बॉर्डर जो है که این مرز ایران و پاکستان बरादरी मोहब्बत अखुवत علامت برادری، اخوت، پیشرفت و این مرز خوشحالی است. این مرز پیشرفت است. این مرز ये सलामती की इन अलामत है. علامت امنیت است، صلح است. बॉर्डर सिक्योरिटी के हवाले से किसी को कोई बस जहन में
در مورد امنیت مرزی اگر کسی در ذهن خود هیچ نوع مشکلی اگر دارد نباید هیچ گونه بی‌یقینی در دل خود ما هر دو کشور برای امنیت مرز خود نه فقط تمام امکانات خود را از آن استفاده می‌کنیم بلکه تمام امکانات خود را برای امنیت و امتداد این مرز را تمام امکانات را از آن استفاده خواهیم کرد و در این زمینه من توصیه کرده بودم که یک نوع مکانیزم امنیت مرزی را باید اون را قوی خواهیم کرد تا اینکه